بسم الله الرحمن الرحیم. در باب نگاه کردن به زن نامحرم و چشم چرانی حدیث دارد که النظرة سهم من سهام ابلیس، یعنی نگاه کردن به نامحرم و چشم چرانی کردن تیری است از تیرهای شیطان. خیلی معنی داره. تو وقتی که نگاه میکنی به یک زن نامحرم حالت یه آهویی رو داری که داره توی کوه جست و خیز میکند، سالم است و جست و خیز میکند و یه شکارچی ماهر یه جا کمین کرده تو رو میخواد به چنگ بیاره. چه کار میکنه؟ یه تیر میفرسته. اون تیر اول که با آهو میخورد یه جستنی میکنه، این حیوانو فرار میکنه. ولی اگر تیر دوم آمد، تیر دوم که آمده، تیر اول کار خودش کرده، یه مقدار زیادی از خون بدن این حیوان رفته دیگه، حیوان این دفعه اون قوت دفعه قبل رو نداره. تیر دوم که برسد یه جستنی میکنه، اما نه به قدرت اون جستن اول، یه مقداری هم خون از بدنش این تیر میگیرد. تیر سوم که رسید دیگه کارش ساخته است. اون نگاهی که تو میکنی یه تیریت از شیطان که به قدرت ایمانی تو و به حیات ایمانی تو و به حیات ارادی تو وارد شد. دفعه اول نگاه میکنی استغفر الله ربی و اتوب الیه میگی، چند بار استغفر الله ربی و اتوب الیه میگی. اگر در رفتی این دفعه توبه کردی و دیگه نکردی که خلاص شدی. اما اگر باز هم سستی کردی، دفعه دوم سستر هستی و در دفعه سوم از اون هم سستر و دفعه چهارم و دفعه پنجم دیگه بعد اختیارش دست خودت نیست. اختیارش دست خودت نیست.